همین آتش دوزخ میگویم، همین اصلا نار در لغت عرب آتش، هم دوزخی که میگویم همون آتش ترجمهش. نبینید کنی کی همین یک دقیقه در داخل آتش ایستادن جرأت دارد؟ ها کسی که این عمل میکند و به دوزخ میدراید. با زبان گفتن آسان. تصور کنید این آتش دنیا هست، آتش آخرت 70 مراتبه از این بلند است حرارتش. نمو در تقریبا 1 متر دور ایستادیم، چقدر گرم است. سبحان الله، ما 1 ثانیه طاقتی در داخل آتش سوختن نداریم. اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من النار، اللهم اجرنا من النار. برای دیگر برادرها و خواهرای مسلمان هم گفتنی هستم که فقط دوزخ، جهنم این چیزای با گوش و با دهان شنیدن نه، بر به نزدیکش بیایید، تصور کنید که طاقت همین آتش رو دارید یا ندارید. چی جای آتش جهنم نعوذ بالله از تمام اطراف آدم پیچانیده میگیرد و مردم غیر مسلمان در این آتش ابدی میسوزن. ابدی یعنی 1 میلیون سال یا 1 میلیارد سال نه. الله تعالی میگه که کلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غیرها. هر وقتا که پوستاشون سوخته تمام شود ما پوستی نو میدهیم. برای چی؟ لیذوقوا العذاب، تا اینکه عذاب را چشن. سبحان الله. باز یه بار دیگه میگم که درباره دوزخ فقط با گوش شنیدن و با زبان گفتن که کفایه نکنید. به نزد آتش بیایید، تأمل کنید، تصور کنید و از آتش دوزخ پناه طلب کنید و از اون کارهایی که انسان به آتش دوزخ میبرد پناه طلب کرد دور ایستید. الله تعالی تمام مسلمان ها، پدر و مادران ما، یار و نزدیکان ما، دوستان ما، جمله مسلمان ها را از آتش دوزخ محفوظ بدارد. آمین یا رب العالمین.